لیدونکو سلامونه ستړي مشي، خدای دې وکړي چې روغ جوړ به د سرخ پارسا. البته موږ هغه د سرخ درې لوري ته روان یو، چېرته نو چې یو تاریخي قلعه ده چې موږ معلومات واخیستل نو تقریبا 1500 کاله وتلي دي، یعنې 15 پیړۍ پرې تېرې شوي دي. د دې ترڅنګ دا معلومات هم یو چا راکړی چې له دغې قلعه نه یعنې داسې ټول کلی جوړ شوی دی، تقریبا زر کورنۍ ځینې همدغه ځایونه بس کډه شوي دي په نورو مختلفو ځایونو کې، ان تر دې چې په ایران کې هم اوسېږي. له همدغه ځای نه د همدغې قلعه نه دا خلک خواره شوي دي نورو سیمو ته. نو دغې قلعه ته نږدې نه ورځو او دغه خپرونه کې تاسو ته په اړه معلومات هم درکوو او هیله ده چې تاسې خپرونه راسره تر پایه وګورئ او مل راسره پاتې شئ. خلیدونکو نو موږ هغه تاریخي قلعه ته راورسېدو. دلته به دغه تاریخي قلعه په تړاو باندې معلومات هم درکو. دغه قلعه نو داسې یو ځای کې ده چې دواړه طرفه غرونه دي او په منځ کې یو قلعه ده. نو دغه قلعه تاریخي مخینه باندې به خبرې کوو، تاسو به معلومات وړاندې کوو، روایتي کیسې پرې څه دي. نو تاسې د خپرونه راسره وګورئ. دروازه بسیار کلان دبل داشتی، دروازه چپ کنی. خدانو د داخلېدو لارې همدا ده نو چې دغه د عمومي کوڅه ده دې قلعه ته. نو اوس خو پکې څوک نشته دی، خو پخوا په دې کې داسې موږ چې معلومات واخیستل نو خلک اوسېدل او ډېرې کیسې پرې موجودې دي. خواجه صاحب در نخست خود را معرفی کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. فیروزبخت ولد عین الله. با پدرکلان خودم بگم؟ بله بله. عین الله ولدی حاجی حبیب الله بود. حاجی حبیب الله ولدی بازلی بای بود. بازلی بای پدرش خدیر بای بود که در می قلعه زندگی کرده. همین سه پشت در اینجا. بازی پدر ما از اینجا برآمده در اونجا خانه جور کرده بود. زمانهای سابق اصلی مو مردم از دره ترکمن اینجا آمدگی هستیم. این دره بچی؟ دره سرخ است. منطقه پایرکیه. ما دره ترکمن آمدیم. پدرای ما اینجا آمده بوده. اول قلعه دیگه جور کرده بود، اینجا پایین‌تر بوده. بازی را بار دوم جور کرده بوده که کل از این نفوس همین مردم اینجا زندگی میکرد. پسان که نفوس یعنی اول از شما اینجا آمده بودی؟ اول همین پدرکلانای ما اینجا آمده بود. این منطقه به نام پایرکی. بازی کم کم که نفوس زیاد میشه مردم از اینجا بر میشه، مورن دیگه جای نمیشه. در زمانهای سابق مگه لشکرکشی بود، زمانهای صقوی بوده. اینمی منطقه یک دانه چا جور کرده بود. خدایی چا بوده. چا بوده. باز اینجا که جنگا میشد پشت دروازه را خاکریز میکردن، مگه چوب مینداخت که لشکر داخل نشوه. اینجا تمام مشکلات داخل از زمین قلعه مرفوع میشد، رفع میشدن. هیچ کدام مشکل اگر یک ماه که مومن داخل اینجا مشکلات حل بود. پس آن از اینجا مردم کوچ کرد و رفتند و تیز شد. این تا آخر دره که اول دره داخل میشی، خانه اول دره هم در این منطقه زندگی میکرده بوده، هم از اینجا برآمده. حالی نفوس خیلی زیاد شده. کابل است از این مردم، از این قوم مزار است، پل خمری است، از این قلعه دیگه برآمده است. خدا میدونه که حالی نفوس از این قلعه از 1000 نفر زیادتر تا رسیده. از این قلعه 1000 نفر برآمده است.
با دیگه جای کوچ کردن. دیگه جای کوچ کردن رفت عالی. خب و دیگه چه قصه هاست در مورد این قلعه که از قرن خوشپه شده است؟ چند قرن میشه؟ شاید این قلعه قدامتی از 500 سال شد. 500 سال شد. دیگه این دیالا از این قدر محکم و مضبوط است مگه ایره نظر در قصه مردمای سابق مگه ایره پاروای آلی که بیلای چوبی نه آینی است وقت مگه بیلی از یا راشبیل چوبی بود یا را با راشبیل چوبی را پخته بلا کده خوراک از اون مردم مگه سبزی بود سبزی را پخته کده میخوردم ده سبزی یک قدر طاقت بوده آلی یعنی دیالا را که مردم در این سالهای پاسان جور میکنه دمونه 3 سال 4 سال کنه فرسوده میشه میریزه مگر دیالا را بگی که مال فعلا هم کران کار نمیکنه دزیا قدر پخته در زمانهای انقلاب دیمی دیالا توپ خورده توپ چپه نکرده نمی نشانی جایش مونده خلاص دیگه دیالا چپه نتونسته توپ چپه نمیتونه بله که محکم است شما پیش گفتین نه که سبزی میخوردی خوراک سبزی حالا که چقدر انرژی و خوراک هم زیاد میکنه اما او رقم کار قدر نمیتونه مردم ها بسیار در استخوان قوی بوده از 2 متر کمی نبوده او مردم یعنی می سرکی که جور شد نه این پسان یک 10 سال میشه که قیر شده همو بازلی بای پدرکلانی ما موجه باز ما قبل از او کشیدیم و از سرک بلند بودیم دفن کردیم همو چیمکای پایز یعنی می قدر بود در یک سان 1 متر جای نشد او رقم مردم ها بوده بله حالی خود نفوس مردم حالی خورد شده ریزه شده یا زمانهای مردم یک خوراکش خوب شده است اما کارش درک نیست مردم حالی ضعیف شده ناتوان شده حالی بر 1 ساعت کار کنه 1 ساعت مردم زود میکنه دیگه مردم خود چی رقم پاکسا مینداخت اونجا چی رقم مینداخت بله بسیار جالب است و این چند بسوخه بوده به نظر شما؟ نمیفهم که بسوخه داخل اینمی یک دیوال دیگه شده یک اینمی قدر قلا بوله بیزی دیوال است 3 جری زمین است 3 جری بسته شاید دیگه دقیق نمیفهمم و پس از اینکه شما از اینجا برآمدین دیگه جای کوچکشی کردین باز دیگه مردم اینجا زندگی کرده است یا نه همینطور مانده است؟ نه همینطور مانده فقط جای و جای مانده اینمی هم 4 پوش بود بازی 2 پوشی زیر 1 پوشی زیر تا کردیم هم بسیار بلند بودیم خانه اگر اینطور قصه بر شما شده است که شده باشه که مثلا این برجا به چه خاطر سابق جور میشد؟ به خاطر همین جنگ و لشکرکشی بود در وقت جنگ و لشکرکشی بود نمو اون کل از برجا جایشی ترکش ماندگی است ترکش که از اینجا باز دو وقت میگه تفنگایی بود که به نام سروبی گلای سروبی داشت دقیقه گلای سروبی داشت اونجا مگازمو ترکاشا مردم آمده نمیتونست یک دفعه مگه اینجا آمده بوده یک لشکر کشی امی ازاره از خاطر جنگی بچه سقوی آمده بود خب بیا این طرف پیش بیا خب اسمت چیه؟ بسم الله این قصه خداوند ازی که در جنگای دوری سقوی میگه نه سقوی رو شنیدی؟ بله اینجا که مردم ازاره کرده و بیسود از او که آمده بود باز اینجا جنگ میکرد و اینجا باز که جنگ شد مگه اینجا یک نفری بچهش نه لشکرش یکی کشته شد که کشته شد برادر جون اینجا که چی شد باز یا بازور نمیرفت از منطقه آل منطقه ایرانی باز اینمی قلعه و این منطقه رو بیخی در داد در داد گفت تا که دود از نبرامون باز چی نمیشه ایران نمیکن باز این مدینه به اگوزور داری و راب باز این مدینه باز قدر از قلعه مردم بسیار از او باید میکرد که اینجا چا کند یا کند به خاطر لشکر کشی وقتا که چور چپال جا بود سلام نبود باز این خاطر این قلعه مردم بسیار صحیح نگاه کرد بعد از او که این نفوس کلو شد که مردم جایی نشد بعد از او مردم تی شد رفت دیگه از او خاطر دیگه قلعه یعنی مال امین دوری چی باید نمیشه ما
یگام جنگای منطقه دم انقلاب کردیم 40 سال تیر شد امی گروگرای دیگه بعد ما دیگه جای نمیرفتیم می‌دیدیم انقلاب میبریم بعد تفنگا بود جنگ نمی‌کردیم امنیت خود می‌گرفتیم از او خاطر دیگه ولی فضل خدا آرامی شد و گابام گم شد ولی فضل خدا آرامی شد دیگه ولی آزاد شد مردم هر کمسو میره بسیار خوب دیگه در این قلا چند خانه زندگی میکرد در وقت؟ در این قلا وقتی که بود 40 خانه بود دیگه هر 40 خانه بود؟ 40 خانه در هر جای یا این قدر میدی میگه یک فامیل زندگی میکرد به خاطر که مردم تیت نشه از خاطر که تیت نشه مردم تیت نشه یک دیگه مکان میگید ولی 40 خانه بود 500 سال شاید شده باشد دیگه این مال 4 پشت پدر ما دیگه فوت کرده قلا شاید 500 سال شده باشه دیگه مردم با تیت شد دیگه بعد قلا بخیر و چند اتاق داره کل خانه که جور شده بود اتاقای سابق از که بین رفته اتاق بیاد بکلی 2 منزله 3 منزله بود کم بود دیگه اتاق زیاد بود دیگه مردم الا کرد دیگه وایشه اتاقایش کم بود بیش دیده بودی 500 سال دیگه زیاد عمر است نه دیگه ما خود ما 60 سال است دیگه یافت نیست ندیدی از این مردم خال در ایران هم کجاست در پاکستان هم کجاست از همین قلا برآمد کابل آمده کابل است کل ولایت ام جرارا رفته ام ضعیفا مانده دیگه هستر ملک جای من وای که کرای موتر داشت با کلش رفت خب ما مردم مانده خلاص این برجا بر دیوال نزی برج 1 متر میه از 1 متر هم زیادتر زیاد است 2 متر این مال امیزینه که در سر میبری از من دیول راست زینه را از داخل موره از داخل موره زینه کشیده داخل موره زینه کشیده ولی ما خانه جور میکنیم از یک دالیز میلیم از یا داخل موره تا 4 منزل رفته با داخل از زمین خود موره ازی کندو بوده کندو رو میفهمی؟ نه والا کندو رو میفهمی؟ آرد و گندومه بله داخل موره داخل نمازی موره کندوایشی بوده از اونجا مینداخت به تا یک قسلاخ دست دیگه میکشید این قمور از این تو یک ذخیره هم جور کرده بود نه این خانه از زمان سابق باقی مانده میخونه این میخونه دیگه خانه نمانده باقی خراب شده این خانه از زمان سابق بوده اینجا ولی اینجا خانه این هم چی شده است کمی تخریب شده خب چند سال بشه دیگه والا زیاد وقت میشه 500 سال کم سال نیه دیگه زیاد سال هست اینجوری که ولی لنگر کردین دیوال شیشته یه هم سابق است این پسان جو شده ایدیالای سابق پشت میگه یه نفر تر تو کی یعنی خانه یعنی زمان سابق یعنی ساختمان از خانه بوده خب این هم رقم دیگه کل خانه بی رقم جور شده بود اینجا تخریب شده خراب شده نیام درس کرده بود که بازی یک 2 منزل زیر تاکه کوچ میکرد این گریم دروازه شده یه ما سابق است؟ یه ما سابق است از زمین زمان
از این کار خب پاپرایی یعنی کندوی آردش بوده خب آها یعنی هسته کندوی ازی خونه همی هست کندویش من داشته ازی جوار پر میکرد اینجا از اینجا میکشید بس بابا ازی هسته پدرکلان ازی که بر امام پدرکلان میشه اونجا یک نوه بوده نوه رو مفهمی نوه که میشونه از اون که او ماره بله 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 بلندی از نوه یک قدر میماد این میقدر در زمین گیله مگه که تر میکرد بیگاه گو میگاشتاند لغت میکرد باز گیله طول میکرد یا یک سیر یا نیم سیر طول میکرد در زیر از اون نوه میماند که تا صبح سیر او مرافت تا صبح سیر گیله او مرافت بزرگ از صبح مگه طول میکرد اگر گرنگ شده بودم مگفتی گیل پخته نشده اگر ماده نشده سبوک مشده مگفت که پخته نشده به خاطری که اگر سبوک مشد مگفتی پخته نشده او برده اگر گرنگ مشد مگفتی پخته نشده یا کش کده او گرفته در خواب جذب کده بازورم مگه گیل جار میکرد که گیل سریعو که من میمون با تا صبح که طول میکرد که نه سبوک شده نه گرنگ باز وقت موره میزد امو یعنی زیاد سبوک هم نمیشد و یا زیاد گرنگ هم نمیشد زیاد گرنگ هم نمیشد که نه چوش میکرد نه راو مو برد دیگه زیره قصه هم از کدام پاچا بوده سه بوده گفته بود که یک برای تا یک ماه نگاه که گفت اگر یک خورد کم شدم تو رو مکشم اگر یک خورد زیاد شدم تو رو مکشم بازو سه چال میکنه اون طرف برای را بسته میکنه اون طرف یک گرگه یک گرگه که برای که خوب بوش میکنه نان میده و خوب علاف چیش رسایی میده برای که کم میره گوشت میگیره باز زیر گرگ نشان میده برای اون موقع گوشت خور باز پاس کم میکن میده یا این قضیه مو گرگ برای اوری هستی خالدونکو نو که تاسو اوریدلی کنه ځینې خلک وایي چې سترګې د دومره دغه دي چې تیږې ماتوي کنه لکه هغه تیږه په ماس باندې دوه نیمه کوي نظر دی ډیر تیزي نو هغه دغه درته موږ دلته عملي ښیو چې حاجي صاحب بر سره کیسه مو وکړي دغه تیږه چې ګوري دا او د دې ترڅنګ هغه دا دواړه نو بیا یو رقم دی کنه لکه هغه دماغي نه بیل شوی ده نو حاجي صاحب نه به قصه او حاجي صاحب در مورد می سنگ اگر معلومات با بیننده ما بدی که یعنی سنگ سابقی صوفه خانه داره تعداد سنگ ازی بدل شده چاپ شده رفته در جاش یه چیز دیگه سنگ مانده این سنگ ها سابق هست یا از اون زمانی که پدرکلانای ما با حساب سابق به نام پیتاو میگفت پیتاو با صوفه گفت کدام نفر که ما اینجا سر می سنگ استاد میشه می سنگ و می سنگ یک سنگ بوده استاد میشه گفت در بین کل می سنگ ها گفت می سنگ است قدی پای خمزد مونه در می سنگ در قدی زیاد سنگ است می سنگ میگه با هم خدا می دو شق میشه میره خب این عملی دید ده یعنی خود مدو جدا شده رقم عراوری بله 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 میگری سابق اینجا مردم میشید قصه میکرد قصه میلاجای مردم اینجا بوده دیگه جای میلاجای این مربوط زمین قلا دیگه است مربوط زمین قلا است این دو برج بود
اونو برج سوم و چهارم اونو برج پنجم اونو شش برج دو ساحه شش ها پشت سر زینه ازیرات معلوم میشه نه خب شش برج شش برج است به نام قلعه شش برجی پایروکی منشور است. آها پایروکی چی معنی؟ پایروکی خودش پایروکی یعنی منطقه را به نام یک منطقه که مردم سکونت میکنه زندگی میکنه به نام اورکی میگه. اورکی اینجا پایینی اورکی است. آخری دره به نام سری اورکی میگه. سری اورکی. اورکی یک منطقه که مردم سکونت و زندگی داره میگه سابق به نام اورکا میگفتن. اورکا. یک اورکا کسی که زندگی میکنه. یا زمانهای سابق چی هست دیگه؟ یک لفظ است مانده است. پای اورکی و سری اورکی اینجا پایینی اورکی هست. و در این ساحه باز چقدر مردم زندگی میکنه؟ مثلا نفوذ چند فامیل میرسه؟ فعلا همینجا فعلا در این ساحه در این ساحه ما خواهی باقی ماندیم یک 13 خانه ماندیم نه؟ 13 خانه که نمی دوری بار است دیگه از سابق زیاد بودن و تیچه در رفتند اونو خانه مربوط از زمین قلا بود آخری در مربوط از زمین قلا بود پیشتر هم گفتیم که از اولی دره که داخل میشه اونو خانه اولی درام ساینمی ساحه را مربوط از زمین قلا بود خلیدون کنو دغه شپږ برجه قلعه چې هر یو برج نو مون خو یو تر وخت ځکه دغه لاریم ډیره سختي وي او ډیر بخوانی یعنی 1500 کاله ډیر زیات عمر دی نو دغه قلعه چې دی 1500 کاله وتلی نو دغه شپږ برجونه لري چې مخکې حاجي صاحب تاسو ته تشریح کړی چې څلور برجه خواته دی او دوی نو بیا دی خواته جوړ شوی دی نو په دې مهم معلومات واوریدل چې دغه برجونو نه باغه وخت څه استفاده کیدله او یعنی هغه وخت دغه جنگونه او جنجالونه ډیر زیات نو دغه نه بیا د جنگ لپاره هم استفاده کوله نو تمه د چتا سي دغه قلعه په تړاو باندې معلومات اخیستي وي او خبرونه مر سره تر پای لیدلی وسی تر بل خبرونه شي جاوید رازمند او د کمرې برخه کې فهیم احمدي ستاسو په درانه چوپړ کې ځریګو موږ ته اجازه راکړي هر چیرې چې اسه خاطر بعد اوسې د خدای پامان